سلام به کانال زنگ آشپزی خوش اومدین. خیلی از شما عزیزا بعد آموزش شیرینی نخودچی به هم پیام دادین که روغن جامد و روغن صاف قنادی ندارین و میخوایم برای درست کردن شیرینی های سنتی ایرانی از کره استفاده کنیم. برای جایگزینی کره به جای روغن جامد دستور شیرینی های سنتی ایرانی ما باید اول دوغ کره رو ازش بگیریم و بعد ازش استفاده کنیم که بهتره برای این کار از کره گیاهی استفاده کنیم تا شیرینی‌ها بافت بهتری داشته باشن. کره یه مقدار آب یا دوغ داره که مقدار آب یا دوغی که کره داره باعث میشه که درصد چربی که استفاده میکنیم کمتر از روغن جامد یا نیمه جامد و روغن قنادی شه. همچنین این آب باعث شرب شدن و منسجم نشدن خمیر یا سفت شدن شیرینی میشه. پس ما توی این ویدیو آب یا دوغ کره رو به یه روش خیلی راحت ازش میگیریم تا میزان چربی رو افزایش بدیم و بتونیم کره رو جایگزین روغن جامد شیرینی های سنتی کنیم. خب برای شروع من کره رو یه مقدار خورد میکنم تا کوچیک‌ترش رو راحت‌تر و سریع‌تر آب شه. حالا میریزم داخل یک کاسه. من یه مقدار دیگه هم کره اضافه کردم و الان وزن کره هایی که استفاده می کنم دقیقاً 370 گرمه. حالا داخل یه قابلمه یا کتری آب بریزین و اجازه بدین جوش بیاد. آب رو در حدی بریزین که بعد قرار دادن کاسه روی اون سطح آب جوش پایین تر از سطح کاسه باشه و آب با کف کاسه تماس نداشته باشه. حالا اجازه میدم که کره کاملا آب شه. خب الان کره کاملا آب شده. ببینی اصلا هیچ تیکه جامدی نمونده و کاملا آب شده کره. حالا برمی‌دارم و میذارم کنار تا به دمای محیط برسه. اگه روی سطح کره‌تون مثل این کف جمع شده میتونید خیلی آروم جمع کنین همه کفا رو. خب من تقریبا همه کفا رو جمع کردم. حالا اجازه میدم تا کره آب شده به دمای محیط برسه. الان این کره به دمای محیط رسیده. حالا میذارمش داخل یخچال و اجازه میدم حدود 8 ساعت یا حتی اگه زمان داری حدود 24 ساعت داخل یخچال بمونه تا به شکل کاملا جامد در بیاد و سفت شه. خب بعد حدوداً 24 ساعت کره آب شده سفت شده و به شکل جامد در اومده. حالا یه حفره ایجاد میکنم و قسمت جامد و سفت شده کره رو جدا میکنم. میبینید چقدر آب یا دوغ زیر ظرف جمع شده و کاملا از قسمت چربی جدا شده؟ قسمت مایع و شل رو از روغن کاملا جدا میکنیم. از 370 گرم کره تقریبا 220 گرم چربی یا کره دوغ گرفته داریم و بقیه دوغه. ما نیازی به قسمت دوغ کره نداریم و برای درست کردن شیرینی‌های سنتی ایرانی که گفته شده از روغن جامد استفاده کنیم میتونید این روغن رو که به اصطلاح کره دوغ گرفته شده است وصل کنید و استفاده کنید. حالا شما فرض کنید که ما اگه این دوغ رو از کره جدا نکنیم و کره رو جایگزین روغن جامد کنیم چه اتفاقی میفته؟ این آب به مواد شیرینی اضافه میشه و کاملا نسبت و بافت رو تغییر میده. البته حواستون باشه که ما برای شیرینی های کره‌ای و مدرن که تو دستورش گفته شده از کره استفاده کنین دوغ کره رو نیازی نیست که بگیریم و فقط زمانی از کره دوغ گرفته شده استفاده می‌کنیم که جایگزین روغن جامد یا نیمه جامد یا روغن صاف قنادی تو شیرینی سنتی ایرانی باشه. برای درست کردن شیرینی نخودچی ویدیو قبلی هم میتونیم به جای ترکیب روغن نیمه جامد و صاف قنادی از 90 گرم کره دوغ گرفته شده استفاده کنید. یعنی اول دوغ کره رو بگیریم و بعد وزنش کنید و 90 گرم کره بدون دوغ رو جایگزین 90 گرم روغن کنید.
بهترین گزینه برای شیرینی‌های سنتی ایرانی روغن جامده، ولی چون متاسفانه روغن جامد کمیاب شده تو ایران، گزینه بعدی استفاده از ترکیب روغن نیمه جامد و روغن صاف قنادیه. اما اگه شما هیچ کدوم از این روغن‌ها رو نتونستین تهیه کنین، آخرین گزینه استفاده از کره دوغ گرفته شده است که بهتر از کره گیاهی سوپرمارکتی برای این کار استفاده کنید. دوستای عزیزم، ممنونم از همراهیتون. لطفا اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین، کانالمو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیوی جدیدی گذاشتم با خبر شین.